سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتها این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. 3 موج داوطلب و زمین جدید. قسمت اول. برای بهتر بیان شدن این موضوع از مطالب کتاب قانون عشق و فرکانس شگفت‌انگیز آن اثر جاسموین استفاده می‌کنم. در طول این قرن الگوهای مختلفی از بشریت به دنیا آمدند و هر مدل هدف خاص خود را داشتند. کودکان لوتوس، کودکان نیلی و کودکان کریستالی. بچه‌های لوتوس، بچه‌هایی که با اشتیاق فراوان با آرامش درونی و بیرونی به این دنیا آمدند و آنها با توسل به عرفان شرقی کار خود را آغاز می‌کنند. مأموریت آنها این بود که معجزه‌گران باشند و پایه و اساس هزاره جدیدی از یک همزیستی مسالمت‌آمیز و اساس را رقم بزنند و نمونه‌ای روشن از استادانی باشند که می‌توانند برای رسیدن به خوشبختی در دنیای ما وجود داشته باشند. بچه‌های نیلی آمدند تا سیستم ما را تغییر دهند و بگویند همه چیز می‌تواند در اینجا کمی بهتر عمل کند. استانداردهای من بالاتر از این است و نیازهای من برآورده نمی‌شود. آنها بسیار خلاق و حساس هستند و می‌خواهند که به آنها گوش داده شود. از آنها خواسته شود که اصلاحاتی در سیستم‌های آموزشی و اجتماعی ما انجام دهند. زیرا آنها به عنوان عواملی برای ایجاد تغییر استفاده می‌شوند. کودکان کریستال کودکانی هستند که با طبیعت خود بیدار می‌شوند. غالباً عاری از عدم تعادل کارما هستند. آنها انسان دوست، حیوان دوست و زمین دوست هستند. انتخاب رژیم‌های غذایی سبک بخشی از زندگی آنهاست. بسیاری از آنها نمونه‌های از قدرت عشق بی‌قید و شرط هستند. نقش آنها تکمیل کار کودکان نیلی است که سیستم‌ها را تغییر داده و استانداردها را دوباره تنظیم می‌کنند. کودکان کریستال نمونه‌های الهام بخش از عشق در عمل هستند. در ادامه برای بهتر توصیف شدن این 3 موج به بخش‌هایی از کتاب 3 موج داوطلبان و زمین جدید اثر درایس کنون اشاره خواهم کرد که الهام بخش نسل‌های از موجودات روحانی است که داوطلب شدند در این زمان برای کمک به بشریت و سیاره زمین به زمین بیایند. جاسموین میگوید تحقیقات من در زمینه هیپنوتیزم مرا به سفرهای غیرقابل تصوری در طول زمان و مکان سوق داده است تا تاریخ گذشته و امکانات آینده را بررسی کنم. وقتی اولین بار تحقیقات خود را از طریق زندگی درمانی گذشته شروع کردم، فکر کردم فقط افرادی را پیدا خواهم کرد که زندگی بر روی کره زمین را به خاطر می‌آورند. با پیشرفت کار اطلاعات زیادی درباره آغاز زندگی در زمین به من داده شد. به من گفته شد ما در حال ورود به دنیای جدیدی هستیم. بعد جدیدی که در آن از این اطلاعات قدردانی و استفاده خواهد شد. در حین تحقیق من درباره همه چیزهایی که از انرژی تشکیل شده‌اند شنیدم. شکل و فرم فقط با فرکانس و لرزش مشخص می شود. انرژی هرگز نمی میرد، فقط تغییر می کند. به من گفته شد که زمین لرزش و فرکانس خود را تغییر می دهد و آماده می شود تا به ابعاد جدید ورود کند. ابعاد بیشماری در اطراف ما همیشه وجود دارند. ما نمی توانیم آنها را ببینیم زیرا ارتعاشات آنها سرعت می یابد. آنها برای چشم ما نامرئی می شوند. برای ما مهمه که اطلاعات بیشتری در مورد این تغییر به یک بعد جدید رو بدونیم زیرا اکنون در وسط آن قرار داریم و اوج آن به زودی فرا میرسه. زمین مدرسه‌ایه که ما در آن شرکت می‌کنیم و درس می‌آموزیم، اما دوستان این تنها مدرسه‌ای نیست که ما در آن شرکت داشتیم. ما در سیارات دیگر و در ابعاد دیگر زندگی کردیم. ما کارهای بسیاری انجام دادیم که حتی نمی‌تونیم تصورش کنیم. بسیاری از افراد دلیلی برای ورود به تراکم زمین نداشتن. آنها داوطلبانه برای کمک به زمین و زمینی‌ها در این زمان آمدند. جاسموین میگوید من با 3 موج از این روح‌های جدید که روی زمین زندگی کردن مواجه شدم. آنها در این زمان آمدن برای کمک زیرا بیشتر افراد در کارما دچار حبس شدند و پیشرفت نمی‌کنند. آنها دیدگاه خود را برای زندگی در زمین از دست دادند. او در ادامه میگه در اوایل کارم فکر میکردم غیر ممکنه که شخصی بتونه اولین زندگی خودش رو در سیاره زمین در زمان کنونی ما تجربه کنه. این باید یک روند تدریجی باشه. گذر از اشکال مختلف زندگی قبل از انسان شدن. هوا، سنگ، خاک، گیاه، حیوان و سرانجام انسان. جاسموین در ادامه میگه من فکر کردم که وقتی یک روح تصمیم گرفت آماده تلاش برای زندگی به عنوان یک انسان بشه در یک جامعه بدوی قرار میگیره. بنابراین میتونه آروم آروم خودش رو با محیط تنظیم کنه.
من فکر کردم که هرگز با تمام انرژی پر هرج و مرج خود هرگز نمیتونه ناگهان وارد جامعه مدرن و هولناک بشه. اما بعد از اون متوجه شدم بعضی از روح‌ها برای بار اولی که وارد زمین میشن. برای درک کامل این نظریه لازمه که ابتدا برگردیم به بذر نسل بشر، اینکه چگونه زندگی در زمین آغاز شد. برای درک اینکه چرا این سه موج داوطلب در این زمان به وجود آمده، اما باید به آغاز بازگردیم. آغاز زندگی در دنیای ما. چندی پیش زندگی در زمین وجود نداشت. آتشفشان‌های زیادی وجود داشتن و جو پر از آمونیاک بود. برای شروع زندگی این سیاره باید تغییر میکرد. شوراهایی وجود دارند که قوانین و مقررات را برای ایجاد زندگی در سراسر جهان وضع میکنند. شوراهایی در مورد منظومه شمسی، شوراها بر روی کهکشان و شوراهای مربوط به جهان وجود دارند. این یک سیستم است. این موجودات بعدهای بالاتر در سراسر جهان به دنبال سیارات مناسب برای زندگی میروند. آنها میگویند وقتی سیاره‌ای به جایی برسد که بتواند زندگی را حفظ کند، یک اتفاق بسیار مهم در تاریخ آن سیاره است. سپس به آن منشور زندگی داده می شود و به گروه‌های مختلف فرازمینی یا موجودات بعدهای بالاتر این وظیفه داده می شود که بروند و زندگی را در آن سیاره آغاز کنند. این به هیچ وجه وجود خدا را انکار نمی کند دوستان. این موجودات ابتدا ارگانیسم‌های تک سلولی را به وجود می آورند تا آنها را تقسیم و به موجودات چند سلولی تبدیل کنند. بعد از اینکه سیاره‌ای رو به وجود آوردن، هر از چنگایی به اون سیاره سر میزنن و اون سلولا رو بررسی میکنن. اغلب سلولا زنده نمیمونن و سیاره دوباره بیجون میشه. بنابراین این کار رو مدام ادامه میدن. با گذشت زمان این کار رو بر روی زمین کردن و بعد از مدتی گیاهان شروع به شکل‌گیری کردن. با شروع زندگی آنها دوباره برای بازدید و مراقبت از آن برگشتن. آنها اقیانوس‌ها رو درست کردن، هوا رو تمیز کردن تا اشکال مختلف زندگی به وجود بیاید. سرانجام موجودات بالاتر شروع به ایجاد یک موجود هوشمند کردند. این در هر سیاره اتفاق افتاده است. این یک شکل زندگی است. حال برای ایجاد یک موجود هوشمند آنها باید حیواناتی را با مغز به اندازه کافی بزرگ که توانایی یادگیری داشته باشه رو به وجود می آوردند. به همین دلیل آنها میمون را انتخاب کردند. برخی از مردم با این موافق نیستند، اما حقیقت اینه که ما 98% در نظر ژنتیکی با این حیوان سازگار هستیم. ما می توانیم به یک میمون خون بدهیم. اما حتی در این صورت هم ایجاد انسان نیاز به دستکاری ژنتیکی داشت. تکامل ما پرش نسل هاست. این اتفاق تصادفی رخ نداده است. لطفاً ادامه این موضوع را در ویدیوهای بعدی در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی.